سلام علیکم، خیلی مخلصیم. امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی وقت بود راجع به دوره سواب حرفی نزده بودیم، آپدیتی ندادیم. یه جورایی بنده خدا گمنام شد. شما رفتید یه گوشه نشستید. نمیدونم که متد هایی که گفتم رو اصلا تمرین کردید خیلیاتون یا نه، چون متاسفانه تمرینی برای من ارسال نمیشه. میخوام الان یه دونه 12 پرو مکس رو، مادربرد آیکلاد هست، گرفتم مختص همین کار. سی پی شو بزنیم 0 تا 100 انجامش بدیم و رستگار بشیم. خب سیلیکونای روشو بردیم. خب نگر نزدیکتر هم میتونه باشه. خب من دیروز لنز روپم رو برداشتم، بذاریم لنزش رو عوض کنم. سرعتی قدرتی. خب امروزم دفتر فعلا تنها هم، انشالله که تو پروسه ضبطمون مشتری کسی نیاد، به مشکل نخوریم بخوام وسطش قطع کنم. خب الان دیدمون عالیه. سیلیکون ها رو پاک کنیم. تو سی پی یو های جدید، مدل های جدیدتر، ما چند تا مسئله داریم. آیفون X به بالا یه جورایی میشه گفت دیگه جدیدترها دیگه خیلی حساس شده کفشون. اگر یه کوچولو با ترس و لرز بخوای بری جلو یا حتی حرارت اضافه بدی، پایه ها اکسپلود میشن، پایه ها حالت منفجر میشن و آسیب میبینن. خب اخزرم بدونیم چسبای اطراف رو پاک میکنیم. فکر کنم اون دوربینمون از حالت فوکوس خارج شد. این که گرم بشه بچه. به خدا رو شکر مدل‌های جدیدتر چسبای نرمی دارم، ولی کلا حواستون به این موضوع باشه. ثانیه، شمارش، واقعا اینا یه جوری میشه گفت مطرح نیست، مخصوصا تو مدل‌های جدید. چرا؟ چون که حالت چسباشون تو مدل‌های مختلف فرق میکنه. یه دونه 13 پرو 13 پرو مکس میاد بخوای سی پی یو بکنی، هیچ چسبی کف سی پی یو نمیبینی وقتی میکنیش. یه دونه میاد میبینی چقدر چسب داره. توی سری 12 حتی مدل پایین ترا هم همین اتفاق میفته. همه چیز بستگی به احساس شما موقع کندن سی پی یو داره. خیلی واقعا روی این موضوع حساس نباشه. بگیم مثلا من الان تو 10 ثانیه کندم، کلا تو 10 ثانیه باید کنده بشه. بله تو بحث پایه ها این درسته، پایه ها خب توی تایمی با یه دمای مناسب آب میشه و قلشون تقریبا میشه گفت یکسانه، تفاوتی نداره. ولی خب اون فشاری که میخوایم بیاریم به نسبت چسبی که حالا پایه داره یا سی پی یو یا هر قطعه دیگه ای به ما میگه که چقدر باید فشار بدیم. اون فشاره باعث میشه خیلی وقتا ما آسیب بزنیم به دستگاه و خرابش کنیم. آرتنایف هم خیلی بزرگه، باید بتراشمش. هر کسی میاد اینجا کلاس حضوری تاش آرتنایف ها رو منم میبرم. البته خودم بهشون میدم، نه اینکه برم میبرم. اینقدر به اون آرتنایف ها راحتن، من تراش دادم، کارش انجام دادم، اینقدر باش راحتن که میگن آقا اینو بده ما ببریمش.
دو تا حالت میشه کند این سی پی یو رو. یکی که مثل این که همیشه بهتون گفتم از روی این قطعات میتونیم بکنیمش، یا بریم توی ZXW نگاه کنیم ببینیم کجا مثلا این سمتا خازنی داریم که رادسته، مثلا 4-5 تا خازنه که کنار هم میتونیم بکنیمش، از اون استفاده بکنیم تا سی پی یو رو به راحتی و زیبایی جدا کنیم. میگم برای اینکه احساس کنه که قشنگ چه شکلی سی پی یو رو جدا کنیم این حرکت رو میشه زد. من حقیقتش به خاطر اون اتفاقی که دیروز استوریش کردم توی اینستاگرامم دیدم، اون ممکنه شما این ویدیو رو الان نبینید، یعنی همین امروز، ولی در کل سی پی یویی دیدم که یکی از همکارا به شدت ترسناک روش کار کرده بود. گفتم این آپدیت رو برای بخش سواب بدم و خدای نکرده دوستان خودمون، رفقای خودمون، شما درگیر این موضوع نشید. مورد خیلی مهمی که توی کار ما هست یک بحث ترسه که حس میکنیم سی پی یو رو الان باید بکنیمش، اگر الان نکنیمش دیر میشه، اگر الان نکنیمش اتفاقی میفته و متاسفانه سر همین داستان که خیلی از پایه‌های کف آسیب میبینه، سی پی یو یه وقت غیر قابل تعمیر میشه، فشاری که بهش میاد ممکنه رم آسیب ببینه و همه از این قبیل داستانا. ولی خدا رو شکر این باعث شد که من یه ویدیو دیگه درست کنم، بذاریم توی دوره سواب راجع به سی پی یو ها صحبت کنیم. ببین به نظر من این ویدیو میتونه یکی از مهمترین ویدیوهای ما باشه توی کارمون، چون که نکاتی رو دارم بهتون میگم توی این بخش، توی این آموزش که فنی نیست، حسیه و شما بایستی واقعا به این درک توی بحث سخت افزارتون برسید که کی چه شکلی کار کنم. تو بحث آیسی چسبی من اینو بهتون گفتم، اما این خیلی نکته مهمیه که حس کنیم که آرت نایف ما راحت میره تو و قلم پایین آب شده و بتونیم راحت بکنیمش، نه اینکه چون دمامون 500 پس بکنیمش، چون دمامون 300 پس طول میکشه بالا به حرارت رو بگیریم تا بره. نه اصلا به این بسنده نکنیم که صرفا دمامون انقدر یا حرارت انقدر پس روی همون داستان میریم جلو. باید حس کنیم ماجرا رو و بتونی ازش استفاده کنی. خب متاسفانه ZXW من باز نمیشه که بهتون نشون بدم کدوم خازنا رو میتونیم بکنیم، یا خودم ببینم اصلا، و سر همین موضوع هم مجبورم از روش اولد اسکول استفاده کنم، روش اصلی خودمون. اون روش خب فرقی نمیکنه از نظر کارایی، اگر آب نایف من اینجا نباشه خودم میکشم، از نظر کارایی فرقی نمیکنه این متد که ما صاف کنیم، خازن رو برداریم راحت بریم پایین، یا نه از کنار خدمتتون آرزم از روی قطعات بریم. بحث اون حس است که گفتم، زور است که گفتم، اصلا زور نزنید. حالا اینجا رو میبینیم ما یه درز کوچیک داره سی پی یو. از طرف دیگه مثلا این سی پی یو جدیدا رو قبلش برید توی همیشه توی ZXW جایگاه خازنا رو کف این سی پی یو چک کنید، بررسی کنید کجا راه دست داره بیشتر یه مقدار اصلا برید تو، یا راه داره تا اینجا مثلا من برم تو به خازن میخورم یا نه. سی پی یو A13 و 14 و 15 خیلی دیگه خازناشون به شدت مزخرف و حساسه، یعنی درجا خراب میشه، درجا تو دستگاه جریان کشی میندازه، گوشی روشن میشه، جریان کشیش از 20 صدم 30 صدم استارت میکنه و به مشکل میخوره. اینو میخوام بدم تو تا اینجا برم یا بیشتر برم یا کمتر. آرت نمیفهمم خوبه، یه کمی خوبه. خب برای این متد من میخوام یعنی واقعا دوست دارم من متد همیشگیم استفاده کنم، ولی خب بهتر میدونم که یه متد جدیدم بهتون بگم. بذارین یک متد جدید هم بگیم. من نازل ایتر رو عوض کنم. خب نازل چرخشی که توی کارگاه، اگر تو کارگاه آنلاین باشی راجبش صحبت کردم، این رو ناظری که اسپیرال ایر میده، باد چرخشی به حساب به ما میده و میتونیم یه دمای کنترل شده تری بگیریم ازش. من هیترم رو میذارم روی 500. هیتر من 20 تا اختلاف داره، یعنی 20 تا کمتره، میذارمش 480 که میشه 500 باد 60. خب
480 من، ببین گوش کنید، 480 من 500، 480 که الان دارم میذارم اینجا 500، بادم هم گذاشتم 60. خب میام چیکار میکنم اینجا؟ ما دیگه میکروسکوپ نمیخوایم چون بیترمون اینجاست. بذاریم من اینو بزرگش کنم. خب بیارمش جای این. خیلی چقدر تاریک شد. از این بغل نمیدم، خودمو نمیبینین ولی خب میبینین. زاویه دوربین بهتره. خب ببین من از اینجا میخوام از یک گوشه ورود کنم، از یک گوشه میخوام ورود کنم و کارم رو انجام بدم. از روی قطعات هم ورود میکنم، خیلی نرم و جنتل. فقط قبلش روی تغذیه‌ام رو، حالا سکه یا این پدا، من تا حالا زیاد استفاده نکردم، اینا میذارم. هیتر رو یکم از دور، یکم از فاصله دور گرم میکنم بردم. خب این توی دوربین نباشه. خوبه. خب اوکی، حالا چی کار میکنیم؟ گرفتار شدم با این فوکوس دوربین. چه فوکوس پرید. خب هیتر رو صاف نگه داشتم، روی سی پی یو یه مقدار گرم میکنم. ببین حالا شروع میکنم به چرخوندن، خیلی سریع دمان بالاست، میذارم این نرم بشه، کلش رو میچرخونم. همونجایی که گفتم جایگاه داره تست میکنم، راحت رفت تو. حالا میذارم روی یکی از قطعات این شکلی، حالا پرای آپ میکنم سی پی یو رو. ببینیمش، خیلی نرم و خوشگل و جنتل، هیچ پایه‌ای. لوپو نداریم چرا؟ اینجاست. بچه رو برگردیم سر جاش. معمولا من این رو تو حالت استودیو مود انجام میدم که شما این حالت رو نبینید، اذیت نشید، ولی خب الان دیگه دستناییم. خب این از سی پی یوی ما، خیلی خوشگل و مرتب، بدون کوچکترین آسیبی به پدها، به پایه ها. اینجا رو هم ببینیم اوکیه، همه چیز اوکیه. اینجا یه مقدار ورود کردم، اینجا یه مقدار ورود کردم، همینطور که وارد شدم آروم آرت نایفم آوردم بالا. از روی این قطعات ببین آرت نایف رو اینجا ورود کردم، راحت که وارد شد، ببین زده بیرون، راحت وارد شده. از سمت این قطعات اینقدر دادم تو و کندم. من میدونم اینجای سی پی یو تا اینجاها هیچ خازنی نیست، این مورد رو حواستون بهش باشه که گفتم توی زیگزاگلی برید ببینید. خب این از این. بذار ادامه کارشو بدیم دیگه، انجامش بدیم. خب من برای اینکه زیاد دود نخورم چیکارش حالا خوبه، برای اینکه زیاد دود نخورم بچه این فیلم اکسترکتور رو روشن میکنم تا اویه میزنه دودامون رو بکشه. تازه رو فولش چون من دور گذاشتم فیلترم کثیفم هست، اینقدری چیز نیست.
ای بابا باز برناوته. فکر کنم نوک هوبی هم سوخت بچه. هر روز یه داستان ما داریم. یه سری من هوبیه رو یادم رفت و یادم رفت یعنی خاموشش کنم. سر همین هوبی مشکل خوردیم. خب حل بدیم به پایه ها. من این پدر رو برای خوشگلیش گذاشتم روی میز. ولی خب ما رو گرفتار میکنه. ولی پدر آبی هم خودش یه چیز دیگه است. خیلی خوشگله ولی گرفتارت میکنه، برگیر میفته توش، اذیت میکنه کلا. این برگیر رو نمیشه چرخون از دست این فرد. دمای هویه هم نگفتم الان دمای هویه هم 360 درجه است با این نوک کاتری. تو این هویه فکر میکنم خیلی داغ‌تر از دمایی که نشون میده باشه. این دمام 360. هیترم هم که میبینید میگیرم سمتش خیلی ملایم. سمت کاتریه
خوبیه، هم چسب رو پاک میکنم، هم یکم پایه ها تخت میشن. برای همه جا من اینو پیشنهاد نمیکنم این شکلی، ولی مسلط بشین باحاله. حتی هم اول کار هم میشه، ولی خب قل رو رینیو کنین باز تر و تمیزتر در میاد. این حرکت قطعات اطراف رو مراقب باشید که یهو چیز نشه. حالا اگر هم پرید تش میذاریمش سر جوش. خیلی خوب. اینم از این. اگه بورگیر تکون نخوره ما هیچ مشکلی نداریم. خیلی تینرم تینرهای قدیم چون نداره. از این الان همین خب این چیزی این دور من خب
از اونجایی که دست تنها هم باید تلفن جواب بدم. ببخشید جانم. شما میخواد ببینید مثل کار روزمره به تلفن حرف میزنم اینم پاک کنم بعد شما هم میخوایم ببینیم. جانم مخلصیم. خوبی زنده باشید. ممنون متشکرم. خب خب باشه چشم. اگه خودت بتونی بری عالیه. آره من تو وسط ضبطم سر کار. آره قربان دارم. باشه عزیزم مخلصی. دستت در نکنه. باشه اوکی. دمت گرم. باشه چشم. باشه دستت در نکنه. ممنونتم. قربونت برم. زنده باشی. خداش. یه لحظه حواسم نبود تو رکوردینگ بودم. تلفن که دارم گوش میکنم لوپو بدم اونور کفو پاک کنم بعد دادم اومد تو ضبطیم. شما هم باید ببینیم. خیلی خوب. تمیزم هست. اون کاری که با اووییتر انجام دادیم تقریبا میشه گفت تمیزش کرد پایه ها رو. قبلش هم ریمیو کرده بودیم و شده بود. این کنجا گراوندم هست زیاد. دیگه واقعا زیادش هم وسواسه دیگه. خب سری 12 و 13 اگه اشتباه نکنم 13 رو واقعا کم زدم یادم نمیاد ولی سری 12 رو بدون سی پی یو جرینکششون بالاتره تا 200 و 300 هم میره. جرینکششون بالاتره کلا دیگه. اون انتظار اون 5000 و 6000 رو نباید داشته باشیم. من سعی میکنم یه مادربرد 13 هم بیارم 13 هم بزنیم 13 هم بذاریم. این از سی پی یو ما شسته رفته مرتب. خوشگل و شیک و مجلسی. بذار من یه عکسی برای تونستان بگیرم.
خب کار مادربرد ما تمومه، آماده است. یه جنین کشی هم ازش بگیرم. کدوم پاور وصله؟ سه سر بذار من اینم عکس بگیرم که براتون بذارم توی، یعنی پایین همین ویدیو بذارم، جریان کشیش هم ببینید و داشته باشید. خب جریان کشی بدون سی پی یو، کجا بود؟ بدون سی پی یو آیفون سری 12. خب بریم برای خود سی پی یو کاراشو انجام بدیم، به قولی که دوستان کار اداریشو انجام بدیم بره. خب کف سی پی یو مدل‌های بالاتر خیلی حساس‌تر از کف سی پی یو مدل‌های پایین‌تره. از طرف دیگه به شدت مستعد خراب شدنه. برای همین هم تا جایی که میتونی با احترام، با دوستی، نرم و روون باهاش کار کن. من برای همینم هویه‌مو میارم روی 310. هویت خیلی کم باشه ممکن آسیب بزنه، هویت خیلی زیاد باشه ممکن آسیب بزنه. تا جایی که میتونی فلکس بزن، اصلا مشکلی نداره. فقط حواست باشه مانع نشه دیدتو بگیره که نتونی کاراتو درست انجام بدی، خازنا رو بزنی. خب ولی تا جایی که میتونی فلکس بزن. سعی کن همزمان سیم قلت باهاش باشه با هویت، و سعی کن همزمان تا جایی که امکان داره فقط قلت بخوره به مادربرد. ببین من اینو میارم به آی سی، ببین اینو میارم قلمو فقط میزنم. خیلی وقتا با وجود اینکه من دمام آوردم پایین، با وجود اینکه فقط دارم قلب میزنم، یعنی هویه هم حتی بهش نمیخوره، یکی دو تا پایه این وسط میره. چرا این اتفاق میفته؟ یک، ممکنه وسط تو کندنم یعنی یه مقدار فشار آورده باشم. دو، ممکنه دمای هویه هم بالا بوده باشه. سه، ممکنه دستگاه ضربه خورده باشه، این ضربه باعث شده پایه شل بشه وسط کار. حالا تا شما اومدید این کار رو انجام بدید و آسیب دیده. اگر حس کردی فلکس کمه، مثلا این سمتی، این سمت بالا من الان میبینم فلکس کمه، اونور قشنگ آغشته، اینور داره فرار میکنه فلکس. میام چیکار میکنم؟ خیلی شیک جا میزنم. خیلی خوب، این از این. حالا چی داریم ما؟ این دور تا دور پایه داریم، ببخشید منظورم چسب داریم، و این وسط چسب داریم. کاری نداره مثل همیشه. اول تمیزش کنیم. چسبای دور سی پی رو ما تمیز میکنیم، ولی یه وقتایی این چسبای کناره، بذارم بیارم اینجا، این چسبای کناره میمونه که بعضا ممکنه تو جا زدن اذیتتون کنه، به قطعات کنار بخوره یا سی پی خوب تکون نخوره یا جاش نشینه. سر همین یه تیغ بکشید اگر کثیفی چیزی باشه خیلی راحت میره. خب بذاریمش تو این یکی گیره. ترجیحاً گیره فلزی استفاده نکنید، بهتره. برای آی سی گرما رو سریع منتقل میکنه، از طرف دیگه شما مجبور بیشتر گرما بدید تا کارت انجام بشه. گیره این حالت چدنی دارن و اینا به نسبت خیلی مناسب تره. همه روغنیه. خب یه دونه پنسی که نوکش تیز نباشه، مثلا این پنس یه سمتش خوبه.
یه دونه پنس کارمون رو راه میندازیم. نرید میلیون هویتر بخرید، آرتناف بخرید دوست داریم ولی نیاز نیست. دما رو میذارم 60، دما رو میذارم 300، با دما میذارم 60. به خدا خستگی از صبح کولر نصب کردیم و کارهای خونه رو انجام دادیم، خسته شدم ببخشید. توپق زیاد میزنم، گوشیم هم زیاد زنگ میخوره این سری، جز اولین رکوردامه که هیچکی نیست تو دفتر. جانم سلام مخلصین، زنده باشید. من ازت عذرخواهی میکنم وسط ضبطم، اگر امکان داره 1 ساعت دیگه با تماس میگیرم. خدا قربونتون، زنده باشید، خواهش میکنم. خدا نگهدار. سوال دارم. خب کدوم وریه؟ 5 ساعت کدوم وری. خب ترمو میگیرم. ببین اینجاها که من نازل بزرگ همیشه استفاده میکنم، بهتونم گفتم که نازل بزرگ استفاده کنید. اگر دماتون پایین باشه یا گرماتون خوب نباشه، این حرکت این پنسه ممکنه پد رو خراب کنه. خب این پایهاتون آسیب بزنه. خیلی نرم و خوشگل و راحت. چسبا رو میدیم بره. این یکی ایتر رو من هنوز کالیبرش نکردم، دماش زیاد دستم نیست، تا برای پاک کردن چسبش استفاده میکنم. گرم شه. یه کمی که کارمون راه افتاد، 1 ثانیه ایتر رو دور کنیم. خب کافیشه دیگه. این ورا دیگه قشنگ این سی پیو گرم شده، راحت به ما راه میده. خب خدا. جانم سلام، وقت شما بخیر. الو، من از این به بعد گوشیم زنگ خورد پاز میزنم. من واقعا عذرخواهی میکنم، هیچ وقت این شرایط نبوده. این ضبط و من تنهام متاسفانه. من واقعا ازتون عذرخواهی میکنم بچه‌ها. چند تا تماس مهم دارم که منتظر اونام، ولی خب همه زنگ میزنن دیگه از هر جا به هر دلیلی. من دارم خیلی کند با این ایتر کار میکنم، چون این دمای من نیست. نازل ایتر رو من معمولا 330 باد 40-45 با نازل بزرگ که میذارم خیلی سریع پای آب میشم، ولی خب این ایتره بنده خدا هنوز اون چیزی که من میخوام رو نداره. برای همین هم خیلی با طمأنینه بیشتری باهاش کار میکنم که خطا ندارم. خیلی همه چیز عالی دیگه، چسبی نیست، فقط فلاف و کثیفیه. یکی از دلایلی که باعث میشه خیلی وقتا سی پی هاتون جواب نده ایناست. اینا رو میبینی؟ ایناست. این آتا آشغالای مشکی رنگی که از چسبا میزنه بیرون معمولا باعث میشه که سی پی یو خوب نشینه، یه سمتش نشینه، حرارت بدی هی تکون بدی، آخرم اوورهیت بشه و آسیب ببینه. خب این هم از این. جای مشکلی سوالی موردی نداره سی پی یو، فقط کافیه یک بار دیگه قلع رو ریموو کنیم. بذاری من این صداشو یکم ببندم، من دود میخورم ولی این صدا رو بذاری من ببندم. خب دوباره طبق چیزی که گفتم، فلاکس زیاد،
اصلا خساست به خرج ندید. هویه نوکش قل میزنی به اندازه کافی، قل حرکت میکنه روی سی پیو. یه لحظه شانسی هم به خدا بعضی وقتا بخوره دستت، متاسفانه اتفاقا میفته معمولا، شانسی هم دستت بسوره روش، این فدا نابود میشه، سی پیو نابود میشه. خیلی از توضیحات مربوط به سی پیو رو تو درس قبل خدا رو شکر دادم و مطمئنا انجامش دادی. ببین شاید باورتون نشه ولی با همون متدی که من آیفون 6 رو زدم توضیح دادم، با همون متد میتونی همینو بزنی، میتونی 13 رو بزنی، فرقی نمیکنه. بحث متد نیست، بحث راحتی شماست. برای این من چند تا متد گفتم که بشینی باهاش تمرین کنی. اون چیزی که باب دلتر رو به دست بیاری، اون چیزی که باب میلتر رو به دست بیاری، همشون جواب میده. همشون رو من استفاده کردم. من خودم یک مشکل و معضلی دارم که دنبال متدم، هر چقدر هم که متدام جواب باشه بازم دوست دارم متدیابی جدید انجام بدم، دوست دارم این مورد رو. و نتیجه تجربیات من روی دستگاه مختلف رو من اومدم توی این دوره بهتون گفتم. مهم اینه که شما چجوری ازش استفاده کنید، چجوری دقت کنید، چجوری تمرین کنید. هیچی غیر از این نیست. خب سی پیومون آماده است به زیبایی هرچه تمامتر. بریم شابلونش رو انجام بدیم و بندازیم سر جاش، اگر گوشمون زنگ نخوره دیگه. خب شابلون خب همه چیز ظاهرا تمیزه. سی پیو آنجاست، یهو سی پیو رو گم نکنیم وسط کار. این خودش یه درس جدیده. خدا یه سری پایه ها رو من هویه کشیدم، ظاهرا هویه بهشون نخورده اون وسط، چیزی که الان من دارم اینجا میبینم، ان شاءالله شما هم بتونید ببینید هویه نخورده، ولی خب شابلون که میکنید درست میشه، طور نیست. اصلا به این خازنه باشه نوک تیغتون در حین شابلون کردن بهش نخوره. دستگاه جریان کشید نداشته باشه، مشکلی ایجاد نشه براش. من نوک این تیغرم خودم شکوندم، چون معمولا تو این حرکت فکرم اینجا هم دیدید میخوره به دستم، این تیغ میره تو دستم. بعدم دوست دارم با تیغ شابلون کردن کلا. خب برای اینکه تو خازنه کمترین کثیفی رو داشته باشیم، من این
من با انگشت تمیزش کردم، دمامون رو میاریم مجددا پایین. 270 80 دادم هم 50. میبینید خدا رو شکر. این سری وبکم رو دادم اونوری، بازم زنگ خورد. من یه لحظه پاز میکنم چون میخوام از 0 تا 100 سی پی یو انداختن تا روشن کردن رو داشته باشیم. من یه دقیقه پاز کنم الان. خب برگشتیم چون میخواستم ویدیو دیگه پاز نخوره از اینجا تا آخرش، برای همین رفتم. یکی از تماسه مهمم غذام بود که الان آوردم. من عذرخواهی میکنم، باز هم ببخشید. خب شابلونش کنیم و بندازیم سر جاش. یکی از ضعف‌های بزرگ این شابلونه اینه که این رو خازنا قل میزنه، قلا میفته رو پایه ها، گرفتار میکنه آدم. وگرنه خدای شابلون خیلی خوب و دقیقیه. مگنتش هم خیلی خوبه. کم گرم میکنیم کل سی پی رو. بذارین من با هیتر خودم برم، تو رو قرآن گرفتارم کرد. نازل بزرگ این تیکومان. قلی که زدم خمیر قله فکر میکنم بالاتر از 180 باشه. قله کوکیه اگه اشتباه نکنم. ولی این دیگه، این هیتر دیگه شوخی نداره. الان 20 تا هم بالاتره دیگه، 345. شما با 400 500 هم میتونید شابلون کنید، فرقی نمیکنه. ولی سرعت باید بره بالا دیگه، سرعت حرکت دستتون اینا باید بره بالا. قلا رو میبینین قل میزنه، سر همینا من میگم. خب با ملایمت هیتر رو جابجا میکنم که این قلا یهو نیفته رو پایه ها. خیلی تمام پایه ها جایه. اگرم نبود میدیم جا بره. خب چند تا شیطون هم اینجا هستن. خیلی تمیز و مرتب. من بازی عکس بگیرم ازش. اگه یه ماکروی خوشگل به ما بده چی میشه؟ خوشگل شد. خیلی تمام مرتب. یک کثیفی هایی که اون سری بهتون گفتم شر میشه اینجا یه مقدار هست. یه کمی مجددا فلاکس. این بری بگیرم این دوربین خرابش.
همین تا لحظه آخرم چشمتون به پایه ها باشه. یه دفعه میبینی ناکجا یه دونه پایه پیدا میشه که کارو خراب کنه، دوباره بخوای مجبور شی پایه سازی بکنی. خب این رو خب همه چیز 20 تا نرمال مرتب اوکی. بذاریمش سر جاش اینجا. بردم خوب. خب دوست عزیزمونم مجدد گذاشتیم سر جاش. نریم رو سی پی مونم اینجا. خب این کف اول با دقت ببینید همیشه، اصلا نه فقط این سی پی یا این مدل، هیچ کثیفی نباشه. وقتی هم فلاکس میزنید لطفاً باز ببینید و ازن با پنستون پخشش کنید یکم فلاکس رو، که اگر روی فلاکستون کثیفی بود که معمولا زیادم هست رو میز کار ما میفته دیگه، اگر کثیفی بود خودشو نشون بده بتونید ورش داری، وگرنه یه جا میذاری سی پی بالا پایین میشه، دوباره روز از روزی از بشین شاغل کن، بشین ورش دار بذارش. خب پخشش میکنم اگه کثیفی باشه بره. خب ظاهرا همه چیز خوبه. اگر نیاز بود مجددا میزنم. سی پی رو میذاریم سر جاش. یک بار دیگه کف سی پی رو میبینم همه چیز اوکی و نرماله. میذارم سر جاش. خب پوزیشن تنظیم، اینا سریع خودشون میرن جا. مدل جدید خودش خیلی باحال‌تر از مدل قدیم تره. توی جا زدناشون ما مشکلی نداریم. دمامو میذارم 380 که میشه 420 سی با این هیتر. بادم رو میارم روی 100. خب نازل سرکش کمی گرمش میکنم با همون سریع هیتر، همون نازله میتونین با همون باد و دما 100 تا باد دما کمتر با همون باد بذارینش سی پی رو سر جا. خیلی سیف و مرتب هم هست، ولی خب دیگه بدون لوپ بایسی انجامش بدید. خب چشمم به سی پی یو، اگه یادتون باشه این قلیه کمی دیر تر ذوب میشد، سر همین من یه کمی میمونن که قشنگ ذوب بشه، بتونم یه تکون بدم. خیلی تمام شد. زیادیش هم بود. خیلی خوب خنک شه. چقدر دو بود این بنده خدا. خیلی خوب. بذار من این تصویر رو بیارم بالا، مقداری هم توی زوم خارجش کنیم که تست بگیریم. چی ندارم اینجا خونه کنم بوده جز صبر. میتونم تو اینم بذارمش. بذارم هم خنک میکنم سری خنک. LCD 12 پرو مکس. جانم کسی نیست.
مثلا قل افتاده باشه رو میز بره تو این اسم بذاریم. ای بابا خب کجا بهتون نشون بدم اون دوربین که رفت فوکوس این بره به خدا این بر فوکوس کن. روی دست ایتر این خاموش کنم بندازم پایین. خدا گرفتار شده امروز هیچی نیست من تنها خب اینم از این سی پی رو زدیم تاچ LCD تصویرم گرفتیم همه چیز نرمال و اوکی و مرتب دیگه چیزی ندارم واقعا بگم برای سی پی یو ولی خب سعی میکنم مدل بعدی رو هم بذارم خدمت شما عرضم که مدل های قدیمی تر رو که همه رو راجبش صحبت کردیم سعی میکنم مدل جدید رو بذارم همین متدی که الان گفتم برای همه سی پی یو ها باز جواب میده. تو رو خدا انقدر درگیر نکنید خودتون رو فقط کافیه یک کوچولو تمرین تو زیاد کنی خوب کنی به شرط اینکه همه جوره جواب بگیری. این هم از سی پی یوی ما خیلی خوشگل و مرتب پایه ها رو هم ببینیم و من برم غذا بخورم. خدا نگهدارتون. خداحافظ.